سلام به روی ماه شما عزیزای دل خودم. امیدوارم حالتون خوب باشه و زندگی بر وفق مرادتون بچرخه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. خوشقلبای من، میدونستید با هر یه دونه سابسکرایب کردن شما کلی چراغ و امید تو دل من روشن میشه واسه ادامه این مسیر؟ ممنونم که با سابسکرایب کردن از کانال خودتون و این خانواده قشنگ حمایت میکنید. امشب اومدم تا قسمت 11 از سرگذشت پرفراز و نشیب و عاشقانه فرشته رو تقدیم حضورتون کنم. اگه آماده هستید و موافق، بریم با هم بشنویم. نفسم داشت بند می اومد. حس می کردم دارم نفسهای آخر رو می کشم و ستاره خانومم به حدی از جنون رسیده بود که تا خلاصم نمی کرد دست از سرم بر نمی داشت. درست لحظه‌ای که حس می کردم چشمام داره سیاهی میره و نفسم دیگه داره بند میاد، انگار ستاره خانوم به خودش اومد و یهو رهام کرد. و لحظاتی بعد صدای نریمان به گوشم رسید. نریمانی که فرشته نجاتم بود. نگران و پریشون احوال وارد آشپزخونه شد و گفت: اینجا چه خبره؟ چی کار داری میکنی زن داداش؟ فرشته، حالت خوبه؟ ستاره خانوم با لحن بدی گفت: میخواستم نفسشو قطع کنم. حیف که این عوضی ارزششو نداره خودمو به درد سر بندازم. نریمان فریاد زد: بسه زن داداش، بسه، خفه شو. ستاره خانوم انگار واقعا خفه شد، چون دیگه صدای نفساشم به گوش نمیرسید. انگار شوکه بود بابت توهین مستقیم نریمان. انتظار نداشت مردی که هم سن پسرش بود بهش بگه خفه شو. نریمان اشاره کرد بشینم. به زور بلند شدم و نشستم و دستمو گذاشتم رو گردنم. جای دست ستاره خانوم روی گردنم به شدت درد میکرد که نریمان گفت: خوبی؟ نمیخوای بری دکتر؟ سرفه‌ای کردم و گفتم: خوبم، بهترم. شما اینجا؟ سری تکون داد. ریحان سر ظهری به هم زنگ زد، گفت باز اینجا بلوا به پا شده. خودم هم کار داشتم اینجا. از وجودش سراپا شوق بودم. حس داشتن یه حامی، اونم تو اون شرایط، بهترین حس دنیا بود. زیر لب خوش آمدی گفتم و با چشمای خیس از اشک ازش فاصله گرفتم. ستاره خانوم با نفرت گفت: همین کارا رو کردی که هر کس و ناکسی پشت سر ما مزخرف میبافه. اصلا میدونی بلوای امروز زیر سر این دختره آب زیر کاهه؟ نریمان پشتشو کرد به من و رو به ستاره خانوم با صدای بلندی گفت: چیه زن داداش؟ زورت به عروس نو نمیرسه تلافی مزخرفات اونو سر این دختر در میاری؟ ستاره با خشم گفت: اصلا میدونی چه حرفایی پشت شما میزنن؟ میدونی این بار نوبت شماست که تشت رسواییتون از روی بوم بیفته؟ به زنت فکر کردی آقا نریمان؟ نریمان با جدیت گفت: چی میگن زن داداش؟ بگو منم بدونم کی پشت سرم چرند میگه. اشکال صورتمو خیس کرده بود. هیچ دلم نمیخواست نریمان این حرفا رو بشنوه. فرشته ی بدبخت و چه به این غلطا، اونم وقتی شوهر داشتم. ستاره خانم که خیال میکرد با گفتن حقیقت نریمان حسابی جوشی بشه و دست از حمایت من برداره گفت: همه میگن تو این دختره ی هیچی ندارو میخوای که انقدر بالا خواهش در میای. میفهمی نریمان؟ همه میگن چشم دنبال عروس برادرته. نریمان یه قدم بهش نزدیکتر شد و با جدیت گفت: خب مگه پسر تو زن نگرفته؟ مگه نرفته دنبال زندگی خودش؟ این دختر چرا باید تو این زندگی بمونه و بپوسه؟ اصلا گیریم من بخوامش. گیریم من طلاقشو از شوهرش بگیرم و بعد عقدش کنم. کی میتونه جلومو بگیره؟ اگر میگفتم با شنیدن اون حرفا قلبم از حرکت ایستاد، دروغ نبود. چشمام کم مونده بود از حدقه بیرون بزنه. حس میکردم اشتباه شنیدم. وگرنه مگه میشد نریمان همچین حرفی بزنه؟ چنگی به قلبم زدم و سعی کردم کمی به هیجانم غلبه کنم که ستاره خانم بهت زده گفت: میفهمی چی میگی نریمان؟ این دختر، این زن مجیده. میفهمی؟ عروس برادرت. نریمان بدون اینکه ذره‌ای کوتاه بیاد گفت: میفهمم زن داداش. خوب میفهمم این دختر نه عروس شما بلکه شده کلفت و نوکر بیجیر مواجب شما. خوب میدونم تو این خونه میشوره و میسابه و تهش هم کتک میخوره و لیچار بارش میشه. اینم میدونم که مجید انقدری مرد نیست که بتونه این دختر رو از زیر دست شما نجات بده. بعدم کوبی تخت سینه‌شو محکم گفت: من میخوامش زن داداش. از روز اول میخواستمش. خطا کردم که سپردمش به پسر بی غیرت و نامرد تو. الانم دیر نشده. من اونقدری مرد هستم که پای این دختر وایسم. طلاقشو از مجید میگیرم و نوکریشو میکنم. خونه و زندگی براش فراهم میکنم که لایقش باشه. بعدم محکم میکوبم تو دهن هر یاوه‌گویی که بخواد انگ بزنه به من و این دختر. میفهمی چی میگم زن داداش؟
هر کی بخواد مانع این طلاق و این وصلت بشه با من طرفه. با من. از شدت هیجان داشتم از حال میرفتم. خوشحال بودم. نمیدونم. واقعا نمیدونم اون لحظه باید خوشحال بودم یا ناراحت. اما انگار خواب بودم. وگرنه مگه میشد تو بیداری نریمان همچین حرفایی بزنه. فقط اینو میدونستم که ستاره خانم از شدت بهت و وحشت و احساسات غریبی که بهش دست داده بود داشت پس میافتاد و سکته میکرد. چون چنگی به قلبش زد و با صدای لرزونی گفت: برو بیرون نریمان. برو بیرون. من میدونم صدقه اون دل صاف و ساده دلت واسه این ماره 7 خط سوخته. اما انگار تو یادت رفته شرایط تو. یادت رفته زن داری. سوزان یادت رفته. فکر کردی اون میذاره دست این دختر رو بگیری و عقدش کنی. بعدش فرق تو و مجید چی میشه؟ تو هم میشی لنگه مجید که هوا آوردی سر زنت. اون هم همچین هوایی. سوزان حتی آرش میاد با این زنی که هم کلام بشه. چه برسه به این که هووش باشه. نریمان نیشخندی زد. شما بهتره به فکر مشکلات خودتون باشید زن داداش. من بلدم از پس زندگیم بر بیام. اینو گفت و به سمت منی برگشت که کم مونده بود همونجا بیهوش بشم. حتی روم نمیشد نگاش کنم. درسته مجید حتی انگشتش من نخورده بود و از شوهری فقط اسمشو واسم یدک میکشید. اما من احمق صدقه سر 4 جمله و اسم تو شناسنامه خودم و زن مجید میدونستم و نگاه کردنم به اون مرد رو حروم. حتی گاهی که به خاطر حمایت‌های بی‌دریغش افکار پوچی سراغم میومد خودم رو گناهکار میدونستم و توبه میکردم. نریمان گوشه آستینمو گرفت و منو کشون دنبال خودش. ناخودآگاه دنبالش رفتم. بهش اعتماد داشتم. خیالم راحت بود که هر کاری کنه تهش به من آسیبی نمیزنه. شایدم اشتباه میکردم. نمیدونم. وارد حیاط که شدیم آستینمو ول کرد و کلافه رو تخت نشست. حس کردم تو اون شرایط هیجانی شده و حرفی رو به زبون آورده که از ته دلش نبوده. وگرنه کی راضی میشد طلاق عروس برادرش رو بگیره تا خودش عقدش کنه. اصلا با عقد جور در نمی اومد. نفس عمیقی کشیدم و با صدای لرزونی گفتم: من نشنیده میگیرم حرفاتونو. میدونم از سر خشم و عصبانیت یه چیزی گفتید. سرشو بالا گرفت. از سر خشم و عصبانیت نبود. از حالات صورتش مشخص بود که حسابی کلافه است. کلافه و سردرگم. انگار که نمیدونست راه درست و غلط چیه. قدمی به سمتش برداشتم و گفتم: فراموش کنید. نفس عمیقی کشید و از روی تخت بلند شد. نمیخواستم تو همچین شرایطی این حرفو بزنم. براش برنامه‌های زیادی ریخته بودم. هرگز نمیخواستم اینقدر هولکی سری تکون داد و خیره نگام کرد. از شدت شرم سرمو پایین انداختم. ستاره خانم از آشپزخونه بیرون اومد و با لحن تندی گفت: اینجا ایستادی چیکار؟ یالا برو تو اتاقت. برو تا من تکلیف تو رو روشن کنم. نیم نگاهی به نریمان انداختم. سری تکون داد و اشاره کرد که یعنی برو. سری به سمت اتاقم رفتم، اما به عمد در رو روی هم گذاشتم تا صداشون به گوشم برسه. ستاره خانم با لحن ملایمی گفت: آقا نریمان، من میدونم شما از سر عصبانیت این حرفو زدی. خدا رو شکر جز من کسی این حرفو نشنیده. همینجا سرپوش میذاریم روش. نه خانی رفته نه خانی اومده. با فرشته هم خودم حرف میزنم. به خدا قسم این حرف به گوش مجید و آقاش برسه قیامت به پا میشه. دیگه نگاه نمیکنن که این حرفو زده. پای غیرت و ناموس وسطه. فکر کردی مجید میشینه تا شما طلاق زنش رو بگیری و عقدش کنی؟ بی غیرتی از این بیشتر. والا این حرفی که شما زدی رو هنوز خودت هم نفهمیدی که چه جنگی میتونه بپا کنه. شما زن داری. زن به اون خانومی. چطور میتونید این کارو در حقش بکنید؟ نریمان با جدیت گفت: من خودم خیلی خوب میدونم چی گفتم زن داداش. نه تحت تاثیر شرایط بودم، نه حرف از سر شکم سیری زدم. من چند ماهه که میخواستم این حرفو بزنم. چند وقت قبل خودم جسته گریخته با داداش حرف زدم. موافق نبود، اما مخالفتم نکرد. من فقط نمیخواستم تو همچین شرایطی این حرفو بزنم. میخواستم اول طلاق این دختر رو از پسرت بگیرم، بعد یواش یواش حرفمو بهش بزنم. دستام همینطور میلرزید. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. فکر این که مردی عین نریمان منو دوست داره و بهم فکر میکنه باعث تپش قلب و هیجانم شده بود. ستاره خانم با گریه گفت: خاک بر سرم. میفهمی چی میگی؟ میفهمی داری چی کار میکنی؟ میخوای بچه منو دق بدی نریمان؟ میدونی که آسمونم به زمین بیاد مجید زنشو طلاق نمیده. انگ این بی آبرویی رو به پیشونی خودش نمیزنه که 2 دستی زنشو تقدیم عموش کرده. نریمان بی‌حوصله گفت: زن داداش، بذار در این مورد خود مجید تصمیم بگیره. ریحانو بفرست بره پی مجید. میخوام جلوی خودت باهاش حرف بزنم. ستاره خانم بنای گریه‌ساری گذاشت و
مدام تو حرفاش با استوبانی اون حال و روزشون رو نفرین میکرد. نریمانم بی توجه بهش منتظر اومدن مجید و برادرش بود. یه ربع بعد در حیاط باز شد و صدای سلام بلند پدر مجید به گوشم رسید. اونم از دیدن نریمان تعجب کرده بود انگار. خیر باشه داداش. این موقع شب اینجا چی کار میکنی؟ نریمان بدون اینکه جواب سلام برادرش رو بده گفت ریحان بهم زنگ زده بود. گفت ولوا به پا شده دوباره. وقتی اومدم زن داشت عروستو از بین میبرد. صداش نزدیکتر شد. انگار به سمت در حیاط که نزدیک در ورودی اتاق من بود قدم برداشت و با عصبانیت ادامه داد. روزی که خواستم برم از اینجا چی بهت گفتم خان داداش؟ گفتم این دختر امانت دست تو. گفتم دنبال اینم که شرایطو جفت و جور کنم و طلاقشو از مجید بگیرم و بعدش تا عمر دارم نوکریشو بکنم. این بود رسم امانت داری که بیفته زیر دست و پای زن بیرحمت که اگر من نرسیده بودم معلوم نبود الان چه بلایی سرش اومده بود. پدر مجید با لحنی عصبی گفت صدا تو بیار پایین نریمان. میخوای عالم و آدمو با خبر کنی از این رسوایی؟ میخوای ما رو دوباره انگشتنمای خاص عام کنی؟ یادت رفته اون روز چی گفتی و چی شنیدی؟ بهت گفتم فرشته زن مجیده تا ابد. هیچ چیز و هیچ کسی هم نمیتونه این حقیقت رو تغییر بده. بهت گفتم فرشته میخواد با مجید زندگی کنه. مجیدم میخواد. یه دلخوری و دعوای زن و شوهری رو که کسی انقدر بزرگ نمیکنه. اینا 4 روز دعوا میکنن، بعدم آشتی میکنن و برمیگردن سر زندگی خودشون. تو هم این دندون طمعو بکن که من کلاه بی غیرتی بذارم سرم و عروسمو به عقد برادرم در بیارم. مگه مرده باشم؟ نریمان با صدای بلند خندید. خنده‌ای که هیچ وقت ازش ندیده بودم. کلاً آدم جدی و آرومی بود. لبخندم کم رو لبش میدیدیم. چه رسد به اینطور خنده‌ای؟ حرفای جدید میزنی داداش. اون روز که این حرفا رو بهت زدم ساکت بودی. سرتو انداختی پایین و هیچ جوابی بهم ندادی. چرا؟ چون اسم زمینا رو قبلش آورده بودم. الان که چیزی عوض نشده. طلاق این دختر رو از پسر بی غیرتت بگیر تا زیر اون کاغذا رو امضا کنم. بعدش تو رو به خیر و ما رو به سلامت. مگه این همه سال عالم و آدم رو سراغ من نفرستادی واسه اون زمینا؟ خیلی خوب. بفرما. فرشته رو طلاق بدی تا اون زمینا رو به نامتون بزنم. هر دو سکوت کرده بودن. نمیدونستم جریان اون زمینا چیه و چرا اینقدر برای پدر و مادر مجید مهمه. اما هرچی که بود دهنشون رو خیلی خوب بسته بود. نریمان بعد از مکث کوتاهی ادامه داد. زنگ بزن پسرت بیاد. میخوام تکلیف این ماجرا همین امشب روشن بشه. بعد این حرفش انگار همشون به سمت مهمونخونه رفتن. فقط صدای قدمایی به گوش میرسید که وقتی از لای در نگاه کردم دیدم ستاره خانومه. کلافه بود و مدام خودخوری میکرد. انگار نه دل کندن از اون زمینا رو داشتن، نمیتونستن به قول خودشون انگ بی غیرتی رو به پیشونی خودشون بزنن. کسی ضربه‌ای به در زد. ستاره خانم دوید و در حیاطو باز کرد. صدای معترض مجید به گوشم رسید. چه خبره ننه؟ واسه چی هی زنگ میزنید که بیا؟ میگم زنم افتاده رو اون ریزی. این بچه از بین بره جد و آباد منو میارن جلو چشمم. زنم بدحاله. دراز به دراز افتاده. قابله آوردم بالا سرش. بعد شما هی میگی بیا کار مهمیه. ستاره خانم با صدای آرومی گفت صبون بده هم بگیر. بیا ببین عمو چه نقشه هایی واسه زندگیت کشیده. صداش یواشتر شد. گوشمو گذاشته بودم رو در اما هیچ صدایی به گوشم نمی رسید. چند لحظه بعد یه دفعه صدای فریاد مجید به گوشم رسید. چی میگی ننه؟ کونریمان واسه زندگی من نقشه کشیده. میخواد زن منو از شنگم در بیاره. ستاره خانم دوباره هراسون گفت آروم هیچی نگو. میخوای بی آبرو بشیم تو در همسایه؟ صداشون نزدیکتر شد. از جلوی در اتاق من رد شدن. ستاره خانم مدام زیر گوش مجید میخوند و سعی میکرد آرومش کنه. بعدم که بردش تو مهمونخونه و درو بستن دیگه هیچ صدایی به گوش من نرسید. از شدت دلهوره حالت تهوع گرفته بودم. مدام عرض اتاقو طی میکردم و پوست لبمو به دندون میگرفتم. دل تو دلم نبود تا ببینم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. شاید حرف زدنشون 1 ساعتی طول کشید. 1-2 بارم صدای جر و بحث و داد و فریاد بالا رفت. اما دوباره صداشون فروکش کرد. بعد از 1 ساعت و اندی اول زنگ تلفن به صدا در اومد و بعد مجید با عجله از خونه بیرون زد. ستاره خانمم چادر به سر رفت دنبالش. یواشکی از اتاق بیرون اومدم و سرکی به حیاط کشیدم. ماشین نریمان هنوز تو حیاط بود و صدای آروم حرف زدنش با پدر مجید از مهمونخونه‌ای که لای درش باز بود به گوش می‌رسید. نفهمیدم چی شد که مجید و ستاره خانم هولکی از خونه بیرون زدن. روی اینا هم نداشتم که برم تو مهمونخونه. آخرش هم اونقدر تو اتاقم موندم و خبری از کسی نشد که خوابم برد.
صبح که بیدار شدم، وقتی داشتم لب حوض صورتم رو میشستم، ریحان با چهره‌ای در هم کنارم نشست و گفت: فرشته، فهمیدی دیشب چی شد؟ هول افتاد به دلم. ماشین نریمان هنوز تو حیاط بود و مشخص بود نرفته. به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم: چی شد؟ ریحان آهی کشید. سحر بچهش افتاد. میگن تقصیر داداش مجیده. آب دهنم و قورت دادم. گلوم خشک بود و عرق سردی روی تنم نشسته بود و با همون حال گفتم: کی؟ ریحان با غصه نشست لب حوض. نمیدونم. نزدیک 2-3 صبح بوده. انگار از همون دیروز که داداش دست سحر رو گرفته و از اینجا بردتش، افتاده بوده رو اون ریزی. حالش بد شده بوده. بعدم یه جنگ و دعوای حسابی داشتن. تهش هم که به صبح نرسیده بچه‌ش افتاد. همه رفتن اونجا، فقط عمو نریمان اینجاست. منم تا همین نیم ساعت قبل اونجا بودم. دیگه مادرم گفت برگردم خونه تنها نباشی تو. اگر بدونی چه جنگی به راه افتاده، برادرای سحر ریخته بودن سر مجید داداشم. تفلکی مجید نمیدونست چی کار کنه. آقا جون به سختی تونست فراریش بده. بعدم به زور و ضرب تونست برادراشو آروم کنه. سحرم اونقدر گریه کرده بود که جون نداشت حرف بزنه. فقط جلوی ما داداششو قسم داد که کاری به کار مجید نداشته باشن. بیجون از جا بلند شدم و گفتم: خدا صبرش بده. چی بگم والا؟ و خواستم به سمت اتاقم برم که ریحان صدام زد و با صدای لرزونی گفت: میگم فرشته. راسته که عمو نریمان حرفشو خورد و کلافه نگام کرد. شونه بالا انداختم و گفتم: من نمیدونم ریحان. هیچی نمیدونم. عین تو. و خواستم برم تو اتاق که در حیاط باز شد و مجید با چهره پریشون وارد حیاط شد. چشماش قرمز شده بود و یقه لباسش پاره. ترس افتاد به جونم. چنگی به دامنم زدم و خواستم راهمو به سمت اتاقم کج کنم که مجید نیشخندی زد و با چند قدم سست به هم نزدیک شد. به به فرشته خانم. با ترس به ریحان نگاه کردم. ریحان سری جلو اومد و گفت: قربونت برم داداش. بیا بریم تو مهمون خونه. خسته‌ای. باید یکم استراحت کنی. مجید اما بدون اینکه چشم ازم بگیره جلوتر اومد. جوری که حرم نفسای داغش به صورتم میخورد و حالمو به هم میزد. تمام بدنم میلرزید. مجید سرش رو کج کرد و زمزمه کرد: توی عوضی کی وقت کردی واسه عموی من دلبری کنی؟ کی وقت کردی نریمانو با اون همه دبدبه و کبکبه عاشق خودت کنی؟ نکنه همون چند روزی که خونش بودیم؟ دختر که نبودی. حتما خامش کردی و رفتی تو بغلش. نریمانم فاز مردونگی برداشته و خواسته گند خودشو گردن بگیره. درسته؟ حالم خراب بود. دیگه خسته بودم از این همه تهمت ناروایی که بهم زده میشد. اما تو اون لحظه میترسیدم. از مجید با اون حالش میترسیدم. واسه همین با همون حالت ترس سری به نشونه نه تکون دادم. زبونم انگار چوب خشک بود. مجیدم اونقدر عصبانی بود که اصلا جرئت نداشتم جوابی بهش بدم. و به نظرم بهترین کار سکوت بود. آروم یقه لباسمو گرفت و گفت: پس چرا واسه من ادا اطوار داشتی؟ چرا اون روزی خواستم بهت نزدیک بشم خودتو به موش مردگی زدی؟ با صدای لرزونی گفتم: اشتباه میکنی مجید. من هیچ صنمی با نریمان نداشتم. فریاد مجید تا 7 آسمون رفت. نریمان صداش میکنی؟ انقدر باهاش صمیمی شدی که نریمان صداش میکنی؟ حس کردم پرده گوشم پاره شد. دست روی گوشم گذاشتم و قدمی به عقب برداشتم. مجید انگار به مرز جنون رسیده بود. یقه لباسمو گرفت و محکم هلم داد سمت زمین و تا بخوام به خودم بیام افتاد به جونم. ضربه اول که بهم خورد صدای جیغ ریحان گم شد تو صدای فریاد مردونه نریمان که احتمالاً با صدای فریاد مجید از خواب بیدار شده بود. به سرعت جلو اومد. یقه مجیدو گرفت و به ضرب کشیدش عقب و کوبیدش به دیوار. حقیق کنم خودمو عقب کشیدم و دامنمو که بالا رفته بود کشیدم پایین. ریحان سری جلو دوید و با گریه خودشو جلوی مجید انداخت. عمو تو رو خدا کاریش نداشته باشید. ببینید حال و روزشو. کم از اون نامردا کتک نخورده. شما دیگه نزنید. مجید از پشت سر ریحان با صدای بلندی گفت: تو مردی؟ غیرت داری؟ تو عموی منی؟ چطور چشم دنبال زن و زندگی منه؟ چطور میتونی انقدر بی غیرت باشی؟ نریمان با خشم ریحان رو عقب کشید و مشت اول و حواله صورتش کرد. حرف دهنتو بفهم بچه. اینو زدم که حد خودتو بدونی. اینو گفت و نیم نگاهی به من انداخت که از دور حقیق نفسم بالا نمی اومد. خدا میدونست من راضی به همچین بلوایی نبودم. احساسات عجیبی داشتم. از طرفی حقو به مجید میدادم که همچین برخوردی با نریمان داشته باشه. اما از طرف دیگه نریمان اونقدر در حقم مردونگی به خرج داده بود که ته قلبم تا ابد ممنونش بودم. نریمان انگشت اشاره‌شو به سمت مجید گرفت و به حالت تهدیدوار گفت:
ست به این زن بخوره چشم می‌بندم رو رابطه عمو و برادرزاده ایمون. اون وقت بلایی سرت میارم که مرگ تو آرزو کنی. قدمی به سمت من برداشت. دستشو به سمتم دراز کرد تا کمکم کنه از روی زمین بلند شم. روم نشد و اصلا به نظرم درست نبود که جلوی چشمای مجید دستشو بگیرم. زیر لب ازش تشکر کردم و به سختی دست به زمین گرفتم و از جا بلند شدم. گونم به شدت درد میکرد به خاطر اون ضربه و یه طرف صورتم انگار بی‌حس شده بود. عقب رفتم و لبه حوض نشستم و به سختی با تنی لرزون کمی آب به صورتم زدم. ریحان با گریه بازوی مجیدو گرفته بود و اجازه نمیداد نزدیک نریمان بشه. مجید با عصبانیت گفت: فکر کردی من انقدر بی غیرتم که زنمو طلاق بدم؟ نریمان شاکی گفت: زن؟ کدوم زن؟ زن تو خونت مجید. انگار تازه هم بچه‌شو از دست داده. مگه این مدت به این زن نگاه کردی که ای زنم میکنی؟ مگه وقتی قبل از عقد بهت گفتم قید زن دومو بزن و بچسب به زندگیت به حرفم گوش کردی؟ مگه وقتی خواستی با این دختر عقد کنی بهت نگفتم فرشته نجیبه؟ هر بلایی سرش اومده از سادگیش بوده. مگه اون وقتی که رفته بود رو پشت بوم بهت نگفتم این دختر بی کس و کاره؟ مگه بهت نگفتم کس و کار این دختر شو و مردونه بمون پاش؟ اما تو چیکار کردی؟ این دختر رو کردی نوکر مادرتو، خودت رفتی پی زندگی و عشق و حالت. مگه نمیگی این زن آبروتو برده؟ خب طلاقش بده. خودتو از شر این بی آبرویی هم خلاص کن. مجید با حرص دستاشو مشت کرد و گفت: از اولم میخواستیش، مگه نه؟ واسه همین انقدر بالا خواهش سر اومدی. واسه همین خودتو به در و دیوار کوبیدی تا ننگ این رسوایی روی پیشونی این دختر نمونه. واسه همین موندی تا خیالت بابت زندگیش راحت بشه. آره، نریمان خیره شد به منی که دیگه جونی برای گریه کردنم نداشتم. انگار گوشت قربونی بودم که بین این دو نفر دست به دست میشدم. قدمی به سمتم برداشت و بدون اینکه چشم ازم برداره با صدای آرومی گفت: آره، از اول میخواستمش. از همون روز اولی که از دور نشونم دادن و گفتن میخوایم بریم خواستگاری این دختر واسه مجید. بود زده نگاش کردم. باورم نمیشد این حرفا رو از زبون همچین مردی بشنوم. مردی که خیال میکردم هیچ بویی از احساسات و عشق و علاقه نبرده. مجید بنای داد و بیداد گذاشت که البته حق داشت و من با تنی یخ کرده خیره شدم به تصویر لرزونم تو حوض وسط حیاط. خواب بودم انگار. این حرفا رو تو خواب شنیده بودم از نریمان. وگرنه مگه میشد انقدر واضح جلوی مجید، کسی که شوهر من بود، از علاقش بگه؟ اصلا اگر دوستم داشت چرا روز اول خودش عقدم نکرد؟ چرا تلاششو کرد تا عقد من و مجید برپا بشه؟ اصلا چرا اونطور مراسمی واسه ما گرفت؟ چرا قبول نکرد بی سر و صدا به عقد مجید در بیام؟ نریمان نگاهشو ازم گرفت و به سمت مجید رفت. ریحان جیغی کشید و خواست مانع بشه که نریمان با عصبانیت گفت: چته ریحان؟ با دزدجانی طرفی مگه؟ میخوام باهاش حرف بزنم. کاریش ندارم. ریحان ترسیده کنار رفت. نریمان با عصبانیت بازوی مجیدو گرفت و کشیدش سمت ماشین. سوار شو. میخوام باهات حرف بزنم. مجید با غیظ دستشو کشید و گفت: خیال نکن من خر میشم و با وعده زمین و پول کلاه بی‌غیرتی میذارم سرم. نه خیر، از این خبرا نیست. نریمان در جلوی ماشینو باز کرد و مجیدو هل داد داخل. خودش هم نشست پشت فرمون و با صدای بلندی رو به ریحان گفت: باز کن در حیاط ریحان. ریحان با گریه دوید و درو باز کرد. تو کسری از ثانیه ماشین به سرعت از خونه بیرون رفت. بیجون روی زمین نشستم و دستی به صورت دردناکم کشیدم که ریحان با حقیق گفت: اگه مجیدو ببره و بلایی سرش بیاره چی؟ باید برم مادرمو خبر کنم. مانعش نشدم. اونم به سرعت از خونه بیرون زد و رفت سمت خونه مجید. وارد اتاقم که شدم تو آینه کوچیکم نگاهی به صورتم انداختم. سمت راست صورتم به طرز بدی ورم کرده بود و کبود شده بود. آهی کشیدم و روی تشک نشستم. نمیدونستم ته این بحث و دعوا به کجا کشیده میشه. اما اینو خوب میدونستم که مجید به راحتی راضی به طلاق نمیشه. از اون ورم نریمان از حرفی که زده به راحتی بر نمیگرده. نیم ساعت بعد همه برگشتن خونه. ریحان و ستاره خانم و پدر مجید و دو خواهر بزرگترش. صدای همهمه و حرف زدنشون از حیاط به گوشم میرسید. اما جرئت نداشتم درو باز کنم. ستاره خانم 1000 بار نفرینم کرده بود. اما انگار از ترس نریمان بود که جرئت نمی‌کرد بیاد سمت اتاق من. شدت ضعف و گرسنگی داشتم پس میافتادم که خواهر بزرگ مجید با صدای بلندی گفت: معلوم نیست این دختره چی به خورده عمو نریمان داده. به خدا که همون چند روزی که رفته بودن شهر چیز خورش کرده عمو رو. وگرنه عمو نریمان چرا باید زن خودش رو ول کنه و بیاد بچسبه به این دختر؟ اونم دختری که انگ بی آبرویی به پیشونیش داره. ستاره خانم با عصبانیت گفت: به وقتش به حساب این زنی که هم میرسم.
فقط مجیدم سالم برگرده. میدونم با این دختر چی کار کنم. ترس کل وجودمو گرفته بود. چفت درو انداخته بودم و گوشمو تیز کرده بودم. دلم مجید و نریمان کی برمیگردن. بعد اتفاقاتی که افتاده بود دیگه موندن من تو اون خونه به صلاح نبود. در نهایت باید طلاقمو از مجید میگرفتم. حتی اگر نریمان از خواستش کوتاه میومد، من نباید کوتاه میومدم. باید طلاق میگرفتم و یه جایی گم و گور میشدم تا دست هیچ کدومشون بهم نرسه. صدای اما تو سرم گفت یعنی نریمانو نمیخوای؟ یاد اون صدای ظریف زنونه افتادم. نریمان سوزی صداش کرده بود. زنش. ستاره خانم میگفت از خانواده اصیل و ثروتمندیه. یعنی عین من بی کس و کار نبود که با سایه هوو سر کنه. از طرفی من خودم طعم داشتن هوو رو چشیده بودم. اونم منی که از روز اول مجید حتی به هم دست نزده بود. با این حال مرده بودم و زنده شده بودم هر بار که مجیدو کنار سحر میدیدم. با این حساب چطور میتونستم همچین دردی رو نصیب زن دیگه از جنس خودم کنم؟ اصلا مگه میشد رو زندگی یه زن دیگه خونه ساخت؟ از وقت نهار گذشته بود و دخترها برگشته بودن خونه هاشون. و ستاره خانم بالای 10 بار تا دم در رفته بود و برگشته بود. اما نه خبری از مجید بود نه نریمان. دل منم به شور افتاده بود. همش ترس اینو داشتم که با هم دعوا کنن و بلایی سر هم بیارن. ساعت نزدیک به 3 ظهر بود که دیگه از شدت گرسنگی و نیاز به دستشویی دل رو به دریا زدم و یواشکی از اتاقم بیرون زدم. کسی تو حیاط نبود. ستاره خانم تازه تا دم در رفته بود و با گریه برگشته بود داخل. با عجله به سمت سرویس بهداشتی رفتم. همزمان با بیرون اومدنم در حیاطم زده شد. ترسیده پاتون کردم تا به سمت اتاقم برم. اما نرسیده به اتاق پدر و مادر مجید و ریحان هراسون بیرون اومدن. ستاره خانم با دیدنم نگاه بدی به هم انداخت. کجا؟ وایسا معرکه‌ای که راه انداختی رو جمع کن. به خدا قسم یه تار مو از سر بچم کم شده باشه وسط همین حیاط چالت میکنم. ریحان به سمت در حیاط دوید و بقیه هم دنبالش. کمی بعد صدای سلام نریمان به گوشم رسید. نفس راحتی کشیدم. تا اون حضور داشت کسی جرئت نمی‌کرد به من نزدیک بشه. ستاره خانم با گریه گفت: بچه‌مو چیکار کردی نریمان؟ حرف بزن. با مجیدم چیکار کردی؟ این رد قرمزی واسه کیه رو لباست؟ حرف بزن نریمان. نریمان بی‌حوصله گفت: جنجال نکن زنداداش. اون دماغ ساده این همه بلوا نداره. مجیدم سعی و سالم رفت سراغ زنش. یواشکی سرکی کشیدم. رد قرمزی روی پیرهنش بود و 2 دکمه بالای بلوزش کنده شده بود. منو که دید خیره شد بهم. خجالت میکشیدم. از خودم، از ستاره خانم و پدر مجید. من هنوز زن مجید بودم. و واقعا حس خیلی بدی داشتم از این حرفای نریمان. سرمو پایین انداختم که نریمان با اخمایی در هم گفت: میخوام مشتری بیارم واسه خونه. زمینا رو هم امروز فردا میخوام بفروشم داداش. بهتره به فکر سقف بالا سرت باشی. بعدم رفت لب حوض و مشغول شستن دست و صورتش شد. انگار پاهام به زمین چسبیده بود. مات و مبهوت داشتم نگاهشون میکردم که ستاره خانم با اعتراض گفت: چی کار میکنی نریمان؟ این زن چقدر برات ارزش داره که به خاطرش از همه چیز و همه کس میگذری؟ نریمان اشاره‌ای به ریحان کرد: برام حوله بیار. بعدم خونسرد از جا بلند شد: همه چی رو با هم قاطی نکن زنداداش. یادت که نرفته. این خونه، اون زمینا، هر چی دارید و ندارید مال منه. وقتی داداش بدهکار بود و من کل بدهیشو یه جا دادم، همه رو به نامم زدید. الانم مال خودمه. میخوام پس بگیرم. نترس. شما هم بی سرپناه نمیشی. ماشاءالله پسرت عین شیر حواسش به همه چی هست. میتونید برید خونه اون زندگی کنید. پدر مجید با لحن درمونده‌ای گفت: روزی که این خونه رو عوض طلبت به نامت زدم، حرف دیگه‌ای میزدی نریمان. گفتی تا روزی که ما زنده ایم میتونیم اینجا زندگی کنیم. نریمان حوله رو از دست ریحان گرفت و بی خیال گفت: الان نظرم عوض شده داداش. پول لازمم. واسه پروژه ستارخان کم دارم. چرا این ملک افتاده باشه اینجا و من برم دستمو جلوی پدر سوزان دراز کنم؟ اصلا دلیلی نداره. ستاره خانم قدمی به جلو برداشت و با حرص گفت: خودت هم میدونی سوزان اگر بفهمه چه قصد و نیتی داری چی میشه. میدونی اون زن نمیشینه تماشا کنه تا سر شبو بیاری. داری با زندگی چیکار میکنی نریمان؟ واسه خاطر یه زن بی ارزش داری همه چی رو نابود میکنی. اصلا گیری ما هم موافقت کنی. فکر کردی مجید کوتاه میاد یا حتی آقا جون این دختر رضایت میده؟ بعدش هممون باید تا عمر داریم حرفش نویم از مردم. نریمان نفس عمیقی کشید. یه عمر واسم انتخاب کردن. یه عمر هرچی گفتن سرمو انداختم پایین و گفتم چشم. یه عمر به خاطر آبرو و حرف مردم ساکت موندم. اما دیگه نمیتونم. یعنی دیگه نمیخوام با به میل مردم زندگی کنم. میخوام واسه خودم زندگی کنم. و بعد کوبید تو سینه‌ش و صداشو بالاتر برد. واسه خاطر دل خودم.
واسه خاطر احساساتی که عمری سرکوبش کردم و اشاره‌ای به من کرد که از شدت شرم کم مونده بود آبشمو برم تو زمین و با جدیت گفت: دل من این دختر رو میخواد. از روز اول میخواستمش. از همون روزی که خودت نشونم دادی زن داداش. گفتی این دختر رو در نظر گرفتی واسه مجید. همون موقعی که رفتم و نام زدیم با سوزان و به هم زدم تا بیام و بهتون بگم من این دختر رو میخوام. اما وقتی برگشتم انگشتر نشون مجید تو دستش بود. همون روزی که با نهار دعوتش کرده بودید و از من خواستید بمونم تا عروس مجید رو ببینم. همون روزی که نتونستم بمونم و بی خبر برگشتم شهر و دوباره با سوزان نامزد کردم. من احمق اگه تا امروز کاری نکردم و این دختر رو از دست پسر احمقت نجات ندادم فقط یه دلیل داشتم. خیال می‌کردم دل فرشته با مجیده. خیال می‌کردم مجید سر به راه میشه و مردونگی میکنه در حق این دختر و سایه سرش میشه. تمام این مدتم حتی یه مرتبه هیچ تلاش یا نیتی نداشتم برای اینکه بخوام این وصلت رو به هم بزنم. هر بار با مجید حرف زدم تا سر عقل بیاد و دست از حماقتاش برداره. کم تلاش نکردم واسه حفظ زندگیش. حتی بهش گفتم برات یه خونه میگیرم. بیا شهر کنار خودم. به شرط اینکه دل به دل این زن بدی و باهاش زندگی تو از نو بسازی. چون خیال میکردم فرشته اینجوری خوشبخته. میگفتم همدیگه رو میخوان. گوره بابای دل من. اما مجید نخواست. تحقیرش کرد. کتکش زد. طردش کرد. تهمونده عشق و علاقه‌ای که تو قلب این دختر بود و از بین برد. اون وقت الان از من چی میخواید؟ که بشینم و بدبخت شدن زنی رو که با تمام وجودم بهش علاقه داشتم و تماشا کنم؟ آخ که نریمان حرف میزد و من چقدر خجالت میکشیدم. دلم میخواست زمین دهم باز کنه و منو ببله. انگار که من خطایی کرده بودم. شرمم میشد از اینکه جلوی همه از عشقش به من میگفت. به یه زن شوهردار، به عروس برادرش. هزاری هم صدای توی سرم میگفت مجید فقط تو شناسنامه شوهر توئه. بازم اصل ماجرا تغییر نمیکرد. از طرفی نریمان زن داشت. اینو اصلا کجای دلم باید میذاشتم؟ آشفته و پریشون احوال بودم. راه و بیراه رو از هم تشخیص نمیدادم و هیچ کسی رو هم نداشتم که حتی ذره‌ای راهنمایی کنه. نریمان حرفش حرف بود. جوفاشو کرده بود توی کفشو. میگفت یا مجید باید فرشته رو طلاق بده یا این خونه رو باید خالی کنید. میگفت واسه هرچی به مجید فرصت دادم واسه خوشبخت کردن فرشته. حالا که بهم ثابت شده مجید زن و زندگی خودشو داره و هیچ صنمی هم دیگه با فرشته نداره، محاله بذارم فرشته تو این زندگی بمونه. میدونستم اونقدر قدرت داره که بی رضایت مجیدم طلاق منو بگیره. میگفت اگه بخوای جلوم وایسید میرم وکیل میگیرم و مجیدو مجبور میکنم فرشته رو طلاق بده. سر خانومم از سر هرس فریاد میزد که نریمان، فرشته زن مجیده. چطور میتونی پس مونده یه برادرزادتو دوست داشته باشی؟ آخ که وقتی این حرفا رو زد دلم میخواست همون لحظه ملک الموت بیاد سراغم و جونمو بگیره تا راحت شم از این زندگی نکبتباری که داشتم. ستاره خانم انگار حیا و آبرو رو فراموش کرده بود. نریمان سری به نشونه افسوس تکون داد. بهتره واسه بپرسی نشوندن حرف خودتون 1000 جور دروغ و دغل به پا نکنید زن داداش. شما خوب میدونید منم میدونم که نوک انگشت مجیدم به این دختر نخورده. هرچند اگر میخوردم بازم حرفم همین بود. سرم داشت از درد منفجر میشد. بحث و دعوا که بالا گرفت در اتاقمو باز کردم و خودمو کشوندم داخل اتاق و پشت در نشستم و سعی کردم مغزمو از هر صدایی خالی کنم. رفت و آمد تو خونه زیاد شده بود. دخترها میرفتن و میومدن. دامادا سعی میکردن نریمانو به قول خودشون از خر شیطون پیاده کنن. اما حرف نریمان فقط یکی بود. آخرش هم خواهر بزرگه مجید با عصبانیت رو کرد به عموش و گفت عمو، نشستی واسه خاطر دختری که حتی حاضر نیست کنارت وایسه تو روی خانوادت میستی؟ که چی بشه؟ اگه فرشته ذره‌ای بهتون علاقه داشت چرا وسط این همه جنگ و دعوا پیداش نمیشه؟ چرا رفته بس نشسته تو اتاقش و لام تا کام حرف نمیزنه؟ اصلا چرا فکر کردی اون دختر خودشو انگشت نمای خاص عام میکنه و از مجید طلاق میگیره؟ عمو جان، تویی که انقدر سنگ اون دختر رو به سینه میزنی، اول یه کلام ازش سوال کن. ببین اونم اصلا تو رو میخواد یا نه؟ اینو که گفت همه ساکت شدن. شاید آخرین امید همه برای تموم شدن این معرکه نارضایتی من بود. منی که هنوز نمیدونستم از این زندگی و این دنیا دقیقاً چی میخوام. تنها چیزی که میدونستم این بود که دیگه نمیخواستم تو اون زندگی بمونم. طولی نکشید که ضربه‌ای به در اتاق خورد و ریحان سرکی به داخل کشید. چشماش قرمز بود. یواشکی خزید داخل اتاق و زمزمه کرد. شنوی چه بلوایی به راه افتاده؟ بی حرف نگاش کردم. سری نزدیک شد و کنارم زانو زد و با التماس گفت فرشته، قربونت برم. فقط تو میتونی این بلوا رو تموم کنی. فقط تو میتونی عمو رو منصرف کنی از تصمیمش. فرشته، تو رو خدا نذار زندگیمون خراب شه.
نذار آقام آخر عمری بیفته به پای برادری که میتونه جای بچهش باشه. اشک حلقه زده بود تو چشمم و با صدای گرفته‌ای گفتم از من کاری بر نمیاد. ریحان بازومو گرفت و با التماس ادامه داد برمیاد فرشته جون. عمو میخواد باهات حرف بزنه. اگه تو بهش بگی نمیخوایش، اگه بهش بگی دلت با مجیده، اونم قید تو میزنه و میره پی زندگیش. فرشته، عموی من زن داره. میفهمی؟ سوزان یه زن عادی نیست. ثروتمنده. تحصیل کرده است. پزشکه. میفهمی؟ محاله بذاره تو حتی کنار عمو وایسی. چه رسد به این که بخوای باش زندگی کنی. با 4 تا حرف عاشقونه گول نخوری زندگی خودتو تباه کنی یا. خیره شدم بهش و قطره اشک سمجی که گوشه چشمم بود چکید روی گونم و لب زدم کدوم زندگی ریحان؟ کدوم زندگی رو تباه نکنه؟ مات و مبهوت نگام کرد و گفت یعنی تو هم میخوای با عمو؟ آخه چطور میتونی فرشته؟ کلاف نفس عمیقی کشیدم و رو گرفتم ازش. این دختر چه میدونست از شب و روزای تلخی که من گذرونده بودم؟ از هوایی که جلوی چشمم به هجله رفته بود، از مجیدی که به مرگم راضی بود، از خانواده‌ای که انگار یادشون رفته بود فرشته‌ای وجود داره. رها شده بودم کنج اون خونه و قرار بود تا ابد بسوزم با اون شرایط که به خدا تحمل یه لحظه‌شم در توان من نبود. ریحان پریشون حال گفت عمو نریمان میخواد باهات حرف بزنه. قبلش منو فرستاد تا بهت بگم. یعنی من خیال کردم تو موافق نیستی. ولی انگار از جا بلند شد و با چند قدم کوتاه به سمت در رفت. اما قبل از باز کردن در به سمتم برگشت و با التماس گفت فرشته، هر کاری میخوای بکنی قبلش به عواقب کارت فکر کن. مجید پشیمونه. دیگه این قبل سحر رو نمیخواد. تو میتونی این زندگی رو تغییر بدی. میتونی دوباره از نو با مجید بسازی. چشم بستم و سرمو پایین انداختم. البته که ریحان باید طرف برادرش رو میگرفت و من باید فقط به خودم فکر میکردم. به خودم و آینده‌ای که باید دست خالی میساختمش. ریحان که بیرون رفت از جا بلند شدم. مدت زیادی بود هیچی نخورده بودم و عجیب صف داشتم. دستی به سر و وضعم کشیدم و موهامو مرتب کردم. وقتی در اتاق زده شد به سختی با صدای لرزونی بفرمایید گفتم. در که باز شد بوی عطر تلخی به مشامم رسید. اون بو منو یاد شب اول عروسی مینداخت. وقتی بی خبر از همه جا فکر می‌کردم رفتم بغل مجید خوابیدم، اما در واقع بغل نریمان بودم. گلویی صاف کردم و با صدای گرفته‌ای سلام کردم. نریمان اشاره کرد تا بشینم. خودش اما تکیه داد به تاقچه و خیره شد به دیوارای نم زده و دوده زده. خجالت می‌کشیدم ازش. دلم می‌خواست زودتر حرفشو بزنه و جوابشو بگیره و بره. بعد از سکوتی کوتاه نریمان با صدای خفه‌ای گفت در جریان همه چیز هستی. لازم نیست من چیزی رو برات بگم. الان از تو فقط جواب میخوام بدونم بین موندن پیش مجید و تن دادن به این زندگی با بودن با من کدومو انتخاب میکنی؟ فکر کردن لازم نداشت. تصمیم من از قبل از اون روز مشخص بود. گلویی صاف کردم و به صدای ضعیفی گفتم هیچ کدوم. با تعجب نگام کرد. دستمو مشت کردم تا جلوی لرزش بدنمو بگیرم. سرمو بلند کردم و با جسارت گفتم میخوام کمکم کنید از مجید طلاق بگیرم. اما بعدش من نمیخوام هوای یه زن دیگه بشم. نمیخوام خونم رو خرابه‌های خونه یه نفر دیگه بنا کنم. من نمیخوام نفر دوم زندگی کسی باشم. با تعجب نگام کرد و گفت ولی من میتونم کاری کنم که تا ابد با سوزان چش تو چشم نشی. شونه‌ای بالا انداختم و با بغض گفتم اصل ماجرا که تغییر نمیکنه. میکنه؟ کلاف دستی به صورتش کشید. نمیخواستم این ماجرا رو الان بگم. یعنی فرصت لازم داشتم تا اون زندگی رو تموم کنم. برای تک تک قدمام برنامه ریخته بودم. اما الان با اتفاقاتی که پیش اومده همه چیز از کنترل من خارج شده. اینو گفت و قدمی به سمتم برداشت. من درستش میکنم فرشته. البته اگه بهم فرصت بدی. زندگی من و سوزان خیلی وقت تموم شده. ما فقط 2 تا همخونه ایم. بیشتر از 3 ساله. حتی قبل از اینکه ذره امید داشته باشم به بودن با تو. از این حرفش جا خوردم و کنجکاو گفتم من چی دارم که شما به خاطرم جلوی همه ایستادید؟ یه زن به قول ستاره خانم بی آبرو که اسمش سر زبون همه هست. نه زیبایی خاصی دارم نه تحصیلات خاصی. شما بودید باور می‌کردید با همچین شرایطی یه مرد همه چی تموم عاشقتون بشه؟ لبخند محوی زد. ممنونم که منو یه مرد همه چی تموم میدونی. اما در جواب سوالت باید بگم گاهی آدمی اختیار دلش رو از دست میده. گاهی کارایی میکنه که عقلش من میکنه. اما قلبش کار خودش رو میکنه. خیال کن تو همچین شرایطی گیر کردم. خیلی وقته که گیر کردم. حرف امروز و دیروز نیست. بحث دلسوزی هم نیست.
نفس عمیقی کشیدم و سعی کردم صدام نلرزه و گفتم من تصمیمی رو گرفتم که عقل و قلبم نشونم دادن. وارد راهی شدم که هم عاقلانه است، هم از لحاظ احساسی بهترین راهه. اگه میتونید کمکم کنید تا طلاقم رو از مجید بگیرم، تا برم دنبال زندگی خودم. اگر نه، من اصراری به مداخله شما ندارم. خدای منم بزرگه. بالاخره روزای سخت و تلخ منم تموم میشه. نریمان چنگی به موهاش زد و گفت گیریم طلاق بگیری. بعدش چی؟ کجا میری؟ میدونی که هیچ کسی رو نداری ازت حمایت کنه. با تردید گفتم میرم پیش داداش رضا. تو این مدت چند باری بهم زنگ زده. بهم گفته که میتونم رو کمکش حساب کنم. من میتونم برم سر کار. میتونم خرج خودم رو در بیارم. بعدم کم کم مستقل میشم. راستش الان هیچ طرح و نقشه‌ای برای آینده ندارم. همین که یه قدم رو به جلو بردارم واسم کافیه. اون یه قدمم در حال حاضر واسه من طلاق گرفتن از مجیده. به بعدشم بعدم فکر میکنم. نزدیکتر شد و با فاصله کمی ازم ایستاد و زمزمه کرد اما من دوست دارم. معذب بودم. عرق سردی روی تنم نشسته بود. از اون شرایط بیزار بودم. واسه همین کلافه گفتم ابراز علاقه کردن به یه زن شوهردار از نگاه من اصلا کار درستی نیست. با اعتراض گفت مجید و شوهر خودت میدونی؟ بدون اینکه نگاش کنم گفتم شرع و عرف و قانون اونو شوهر من میدونن. کل مردم این ده اونو شوهر من میدونن. این که بین من و اون چی گذشته مهم نیست. شما هم میتونید بعد از طلاق هر جور که صلاح میدونید این علاقه رو ثابت کنید. اما الان نه. قدمی به عقب برداشت. با خودم گفتم حتما پشیمون شده از کمک کردم بهم. حقم داشت. به هر حال قرار نبود از طلاق من چیزی به اون برسه. اما برخلاف تصورم بی حرف سری تکون داد و به سمت در رفت و بعد از مکسی کوتاه گفت کمک میکنم طلاق تو از مجید بگیری. برا بعدشم بعدم فکر میکنی. هیجان زده تشکر کردم. در که بسته شد چشم بستم و با شوق خودم رو روی تشک انداختم. طلاق گرفتن از مجید تنها چیزی بود که تو اون شرایط میخواستم. نیم ساعت بعد ریحان با سینی غذا اومد سراغم. چی بود که به یاد گرسنگی من بوده. سینی برنج و قیمه رو گذاشت جلوم و با هرس گفت چی گفتی به عمو فرشته؟ هرسی گفتم چرا از خودش سوال نکردی؟ قاشق چنگال و کوبی تو سینی و گفت جادوش کردی. جوری که خودش غذا نخورد اما یادش بود تو گرسنه‌ای. ایستاد تا جلوی چشمش واسه غذا بکشم و بیارم. تا نیوردم پا پس نکشید. دروغ بود اگه میگفتم سراپا شوق نمیشدم از این همه توجه. اما مطلقاً نمیخواستم دل به دل نریمان بدم و زندگیشو خراب کنم. یعنی من اصلاً اینطور زنی نبودم. بی‌تعارف مشغول خوردن شدم. بعد از اونا شکستایی دیگه چیزی نخورده بودم و به شدت ضعف داشتم. وقتی دیدم ریحان همچنان ایستاده و منتظر جواب سوالشه، کوتاه نگاش کردم و گفتم من زن عموت نمیشم. اینو برو به هر کسی که اون بیرون منتظره بگو. لبش به خنده باز شد و هیجان زده گفت میدونستم عاقلی. میدونستم راه درست انتخاب میکنی. مجیدم پشیمونه. 1000 تا مرد دو زنه تو این دنیا وجود دارن. مجیدم یکیش. مهم اینه که زن اول توی فرشته. کمی از لیوان آب خوردم و خیره شدم بهش و بی مقدمه گفتم ریحان جان، گفتم زن عموت نمیشم. نگفتم از مجید طلاق نمیگیرم. حرف تو دهنش ماسید و با چشمای از کاسه بیرون زده نگام کرد. یعنی چی فرشته؟ سینی رو پس زدم و گفتم یعنی میخوام از مجید جدا شم. قبل اینکه عموت این حرفا رو بزنه به مجید گفته بودم طلاق میخوام. الانم چیزی فرق نکرده. ریحان دندوناشو به هم فشار داد و گفت واسط مهم نیست نریمان داره چه فشاری به ما میاره. واسط مهم نیست میخواد همه چیزمونو ازمون بگیره. شونه‌ای بالا انداختم و صادقانه گفتم نه ریحان، واسه مهم نیست. همونطور که حال و روز من واسه هیچ کدوم از اهالی این خونه مهم نبود، حال و روز شما هم واسه من مهم نیست. ریحان با هر سینی غذا رو که هنوز کمی بیشتر ازش نخورده بودم و برداشت و از اتاق بیرون رفت و در رو جوری به هم کوبید که ترسیده از جا پریدم. گفتم الانه که در 2 تیکه بشه. نمیدونم چرا از من انتظار داشت دلم براشون بسوزه و بهشون کمک کنم. اونم بعد از تموم ظلمایی که تک تک آدمای اون خونه در حقم کرده بودن. یاد کتکای شب اول عروسیم افتادم. مجید جوری زده بود منو که واسه چند ساعت بیناییمو از دست داده بودم. یاد تحقیر کردنای ستاره خانم، بی‌محلیای ریحان و پدر مجید. یاد فرشته بیچاره‌ای که اگه حمایتای نریمان نبود کنج اون خونه واسه همیشه از یاد میرفت. انگار همین که من نمیخواستم زن نریمان بشم اما خیال ستاره خانم و باقی اهل خونه رو راحت کرده بود. اما خب بازم راضی به طلاق دادن من نمیشدن. ستاره خانم میگفت کم انگشت نما نشدیم بین این مردم. خبر متارکه میشه یه سوژه جدید
تا 1 کلاغ 40 کلاغش کنن و ازش 1000 تا داستان در بیارن. مدامم زیر گوش نریمان میخون که وقتی این دختر نمیخواد زن تو بشه، میخواد خودتو جلو ننداز تا طلاقش رو بگیری. اصلا تو عموی مجیدی یا این دختره یه هیچی ندار. واسه چی واسه این دختر باید خودتو به درد سر بندازی؟ ولی من نمیخواستم از حرف و تصمیمم برگردم. حتی اگر نریمان حمایتم نمیکرد، تصمیمم برای طلاق جدی بود. حتی اگر روزها و ماههای زیادی طول میکشید، بالاخره راهی برای جدا شدن پیدا میکردم. اصلا شایدم از داداش رضام کمک میگرفتم. به هر حال اون تنها کسی بود که هنوز هر از گاهی سراغی از فرشته بیچاره میگرفت. نریمان اما هنوز بس نشسته بود تا طلاق منو بگیره. مجیدم خودشو گم و گور کرده بود. فردای اون روز بود که داداش رضام به قصد احوالپرسی تماس گرفت. وقتی ستاره خانم گوشی رو داد دستم با قیس گفت: ماجرای طلاق و این مسخره بازی‌ها رو واسه داداشت نمیگی یا؟ به خدا قسم زندگی تو جهنم میکنم. به جواب گذاشتمش و گوشی رو برداشتم و اونقدر خیره نگاش کردم تا بالاخره تنهام گذاشت. آهی کشیدم و جواب سلام داداشم رو دادم. چیزی شده فرشته؟ صدات خیلی گرفته است. بی مقدمه گفتم: میخوام از مجید طلاق بگیرم داداش. رضا که چند لحظه سکوت کرد فهمیدم از این حرفم شوکه شده. لحظاتی بعد اما صداش تو گوشم پیچید. چی کار میخوای بکنی؟ اشکی نشست روی گونم. میدونستم رضا اونقدری از خودش اختیار نداره که از من حمایت کنه. واسه همین رو زمین نشستم و گفتم: میخوام جدا بشم داداش. خسته شدم از این زندگی. من هیچ آینده‌ای تو این خونه ندارم. شدم کلفت و نوکر اینا. مجید زن داره. 4 صباح دیگه بچه دار میشه. بعدش به کل فراموش میکنه فرشته نامی تو این خونه است. داداش رضا گفت: خیلی خوب. مجید چی؟ رضایت داره به این کار؟ گفتم: نمیدونم. من اصلا نمیدونم مجید از من و این زندگی چی میخواد. نمیدونم وقتی هیچ علاقه‌ای به من نداره و زندگی خودش رو داره چرا راضی به طلاق دادن من نمیشه. اما این بار من کوتاه نمیام داداش. به خدا دارم تو این خونه دیوونه میشم. به جون خودت که عزیزترینمی، اگه نیای و طلاقمو از این مرد نگیری، به سری بعد بیای باید جسم بیجونم رو تحویل بگیری. اینو گفتم و زدم زیر گریه. داداش رضا کمی دلداریم داد. مجید به این راحتی طلاقت نمیده فرشته. اصلا تو میدونی صدقه سر ازدواجش با تو یه زمین به نامش زدن؟ با تعجب گفتم: چی؟ نه. کی زمین به نامش زده؟ رضا کلافه گفت: آقا جونا هموش. همون آقا نریمان. وقتی مجید سفت و سخت ایستاد و گفت باهات ازدواج نمیکنه و آقا جونم مستقیم و غیر مستقیم گفت تو رو از بین میبره اگه این رسوایی تموم نشه، عموش ازش خواست این رسوایی رو گردن بگیره. بعدم یکی از زمیناشو که با آقا جون شریک بود زدم به نام مجید. نزدیک به 800 متر زمینه. لب جاده است. میدونی چقدر پولشه؟ آهس نهادم بلند شد و گفتم: هر چی که هست من از حرفم بر نمیگردم. عموی مجیدم پشت منه. گفته اگه طلاق بخوام ازم حمایت میکنه. رضا دوباره سکوت کرد و بعد با تعجب گفت: اون چرا باید از تو حمایت کنه؟ چرا باید پشت برادرزاده خودشو خالی کنه؟ کلافه گفتم: من نمیدونم داداش. فقط اینو میدونم که طاقتم تاق شده. هر کی جای من بود تا اینجاشم تحمل نمیکرد. خسته شدم رضا. یا بیا تو این مسیر کمکم کن یا بعد هر اتفاقی افتاد گله من نباش. اینو گفتم و بی خداحافظی گوشی رو گذاشتم. انگار از روزی که اسم طلاق رو آورده بودم تحمل اون خونه و آدماش واسم سخت‌تر شده بود. البته رفتار اونا هم با هم بدتر شده بود. صدقه سر گندکاریای سحر مدتی بود کاری به کارم نداشتن. اما از وقتی نریمان مستقیم گفته بود منو دوست داره، ستاره خانم قصد جونمو داشت و منتظر فرصتی بود تا زهر چشمی ازم بگیره. دل منم آروم قرار نداشت. روز سوم بود که سر و کله مجید پیدا شد. تو همون چند روز لاغرتر شده بود. هم از جانب خانواده خودش، هم از جانب سحر و خانواده‌اش عجیب تحت فشار بود. از پشت پنجره دیدمش. داشت با نریمان بحث میکرد. مشخص بود هر دو عصبانی‌اند. چند باری هم دست به یقه شدن که با گریه وزاری ستاره خانم و جلو رفتن ریحان عقب نشینی کردن. در نهایت مجید با صدای بلندی که حتی به پشت در بسته اتاق منم میرسید گفت: من زنمو طلاق نمیدم نریمان. خودمو انگشت نمای خلق نمیکنم. تا امروز صدقه سر فرار شب عروسیش حرف شنیدم از این و اون وقت بیام بذارم بعد از این بابت ازدواجش با تو به هم حرف بزنن. نریمان با عصبانیت گفت: تو طلاقش بده. این که بعدش اون زنه کی میشه به تو ربطی نداره. مجید سینه ستبر کرد و یک کلام گفت: فرشته رو طلاق نمیدم. عوضش سحر رو طلاق میدم. مگه روز اول ازم نخواستی خوشبختش کنم؟ مگه نخواستی دل بدم به دلش و باهاش زندگی کنم؟ منم میخوام همین کارو بکنم عمو جان. آقا نریمان، میخوام باهاش زندگی کنم. زندگی
حالا میخوام ببینم کی میتونه جلومو بگیره. ستاره خانم طبق معمول سیلی به صورتش کوبید و وحشت زده گفت: سحر رو طلاق بدی؟ میفهمی چی میگی؟ فکر کردی اونو طلاق بدی برادراش زندت میذارن؟ مجید با خشم مشتی به دیوار کوبید و فریاد زد: میگی چی کار کنم ننه؟ کلاه بی غیرتی سرم بذارم؟ بشینم و نگاه کنم که عموم زنم و از چنگم در میاره؟ ستاره خانم با غصه لب یه حوض نشست و در حالی که با دوتا دستش روی زانوهاش میکوبید گفت: این دختر از اولم وصله تن تو نبود مجید. همون شبی که فهمیدیم فرار کرده باید قید وصلت با این خانواده رو میزدیم. این مدت مگه کم کشیدیم از دستش؟ 6 ماه تموم تو هیچ عزا و عروسی نرفتم تا مردم سوال جوابم نکنن. خواهرات 1000 بار حرف شنیدن از قوم شوهر بابت رسوایی زنت. اصلا نریمان درست میگه. این دندون لق رو هر چه زودتر بکنیم بهتره. مجید اما دوباره عصبانی گفت: چیه مادر؟ بوی پول و زمین و خونه به مشامت رسیده که مهر بی غیرتی میزنی به پیشونی پسرت؟ ستاره خانم با غیظ گفت: تا امروزم اشتباه میکردم که مخالف این جدایی بودم. این زنی که بودنش جز دردسر چی داشته واسه ما؟ جز 1000 جور حرف ناروا و تهمت چی داشته؟ طلاقشو بده. بعدش هر غلطی خواست بکنه به ما چه؟ مجید بیجون نشست روی زمین. سرشو بین دستاش گرفت و گفت: خودش گفته طلاق میخواد. ریحان سری گفت: آره داداش، خودش گفته. به خدا به منم گفت. بعدش گفت من اصلا نمیخوام زن عموت بشم. گفت فقط میخوام طلاق بگیرم برم دنبال زندگی خودم. خب وقتی خودش میخواد چرا تو دست و پا میزنی براش؟ با این حرف ریحان مجید یهو از جاش بلند شد و گفت: باید باهاش حرف بزنم. سراسیمه از پشت پنجره کنار رفتم. سری دامنی روی شلوارم پوشیدم و موهامو مرتب کردم. مجید که در اتاقو باز کرد و منو رو سری به دست دید با غمی عمیق سلام کرد و تکیه داد به دیوار. سکوتشو که دیدم خودم پیش قدم شدم و گفتم: مجید منو نگاه کن. نزدیک به 2 ساله از عروسی ما میگذره. یه نگاه به من بنداز. من اون فرشته قبل عروسیم. یه نگاه به خودت بنداز. به این زندگی. این اون چیزی بود که بهم قول داده بودی؟ سیگاری روشن کرد و با صدای خفه‌ای گفت: تو خراب کردی همه چی و فرشته. تو. قدمی به جلو برداشتم و گفتم: باشه، من خرابش کردم. تاوانش هم اما من دادم. منی که تک و تنها موندم. منی که 2 سال شوهر دارم اما یه شبم باهاش سر روی بالش نذاشتم. منی که تو مراسم خواستگاری و عقد و عروسی شوهرم شرکت کردم و دم نزدم که هوا حامله شد و آه نکشیدم. مجید، من زیادی تاوان دادم. دیگه طاقت ندارم. تمومش کن. طلاقم بده. خلاصم کن از این رنج تموم نشدنی. بذار منم برم دنبال زندگیم. کوتاه نگام کرد. پشیمونم از عقد کردن سحر، از نادیده گرفتن تو. میخوام همه چی بشه عین قبل. پا به زمین کوبیدم و گفتم: نمیشه. هیچ عین قبل نمیشه. نه من اون فرشته قبلم، نه تو اون مجید. حرمت‌ها شکسته شده. تو زن داری. زنی که خودت هم میدونی محاله بتونی طلاقش بدی. واسه چی خودتو به درد سر میندازی؟ منو طلاق بده، برو زندگی تو با سحر از نو بساز. با دختری که شب عروسیش فرار نکرده و ننگ رسوایی رو پیشونیش نیست. به خدا قسم طاقت منم تاق شده. اگه حتی ذره از اون علاقه دوران نامزدی باقی مونده، طلاقم بده مجید. بذار برم از اینجا که شده زندونم. بذار نفسم بالا بیاد بعد از این همه وقت خفه شدن تو این فضا. مجید، دیگه واسه نجات این زندگی خیلی دیر شده. اون روزایی که من دلم می‌خواست این زندگی نجات پیدا کنه، خیلی وقت پیش بود. همه چی تغییر کرده. نزدیکم شد. نگاه شبیه مجید دوران نامزدی بود. همونی که می‌خواست دنیا رو به پام بریزه. همونی که جنتلمن واقعی بود و میگفت کاری میکنم خوشبخت‌ترین زن دنیا بشی. اما نتونسته بود. نذاشته بودن. نمیگم همش مجید مقصر بود. نه. مجید شاید کمتر از همه مقصر بود. این وسط من مقصر بودم. آقام مقصر بود. اون منصور بی همه چیز بیشتر از همه مقصر بود. اصلا زمین و زمان دست به دست هم داده بودن تا ما کنار هم نباشیم. سرنوشت میخواست ما این 2 خط موازی تا ابد به هم نرسیم. مایی که یه روزی فکر میکردم بهترین زوج دنیا میشیم. فکر میکردم خوشبخت‌ترین و عاشق‌ترین زوج دنیاییم. اما نشد. دست دراز کردم. دست گرمش رو گرفتم و با التماس گفتم: رحم کن مجید. این زندگی هیچ وقت زندگی نمیشه. تو هیچ وقت نمیتونی خاطره اون شب لعنتی رو فراموش کنی. من هیچ وقت نمیتونم دلمو با تو و خانواده‌ات صاف کنم. هیچ وقت نمیتونم روزای تلخی رو که تو این خونه داشتم فراموش کنم. قلب من سوخته مجید. من نزدیک به 2 ساله دارم تو آتیش میسوزم. چیزایی رو دیدم تو این خونه که هرگز از یادم نمیره و نمیذاره دلم باهات صاف بشه.
مگه این دل لعنتی چقدر دووم داره؟ اون 3 روز لعنتی واسه نابود کردن یه آدم کافی بود. ولی من دووم آوردم. میدونی چرا وقتی انداختنم جلوی در خونه ی آقا جونم خودمو خلاص نکردم؟ اشک کل صورتم رو خیس کرده بود. مجید با حالی خراب نگام کرد که حقیق کنان ادامه دادم. چون امید داشتم به تو. به عشقی که 4 سال تمام تو گوشم نجوا کرده بودی. چون به خیالم مردی که میشد عشق رو از چشماش خون مردونه پانوایی نیسته. با خودم گفتم هر کی باور کنه فرار منو مجید و رضا باور نمی کنن. ولی تو باور کردی. بدترین تهمت‌ها رو به هم زدی. بدترین کارا رو با هم کردی. تو حتی یه بار ازم سوال نکردی اون 3 روز کذایی چی به سرم اومد. یه بار پای درد و دل من نشستی. البته نشستی. اما زمانی که دیگه خیلی دیر شده بود. حالا هم گله‌ای نیست. تو مردی. غیرتت قبول نمی‌کرد زن شب عروسی قالت بذاره. هر کاری کردی از سر غیرت بوده. اما تو رو خدا تمومش کن. خلاصم کن. بذار برم دنبال زندگیم. به خدا که منم آدمم. با چشمایی سرخ شده نگام کرد. میدونستم حالش بده. میدونستم اونم نمیخواسته کار به اینجا کشیده بشه. میدونستم زندگی اونم تباه شده بود. اما گاهی آدم مجبور میشد جلوی سرنوشت گردن کج کنه. گاهی تقدیر و سرنوشت همونقدر جلوت قرار میگرفت و فرار ازش غیر ممکن بود. دستش جلو اومد. صورت سردم و با دستای گرمش قاب گرفت و آهی از ته دل کشید. و زمزمه کرد تا عمر دارم خودمو نمیبخشم. بابت ظلمایی که بهت کردم. بابت تمام حرفای ناحق و ناروایی که شنیدی. خودمو نمیبخشم که انقدر مرد نبودم که نتونستم جلوی هر کس و ناکسی بایستم و ازت دفاع کنم. ولی این کارو با من نکن فرشته. خودمو عقب کشیدم. چنگی به موهام زدم و کلافه گفتم تو رو خدا تمومش کن مجید. این زندگی هیچ سرانجامی نداره. برای چند لحظه خیره نگام کرد و بعد به آنی در رو باز کرد و بیرون رفت. دستمو به دیوار گرفتم و آهسته روی زمین نشستم. کاش تموم میشد این زندگی سراسر نکبت. کاش خدا به مرگم راضی میشد و اجازه نمیداد بیشتر از این ذلت بکشم. فریده اومده بود به قصد پادرمیونی برای ترسوندن من از عاقبت طلاق. مدام هول مینداخت تو دل من که اگه متارکه کنی هیچ جایی رو برای رفتن نداری. مجید فرستاده بودش. خودش میگفت صبح زود مجید رفته سراغش و با حالی خراب التماسش کرده تا منو از تصمیمم منصرف کنه. اما من نمیخواستم قدمی به عقب بردارم. من برای اون زندگی خیلی جنگیده بودم و تهش هیچی نصیبم نشده بود. و حقیقتا دیگه توانی برای ایستادن نداشتم. میخواستم هرچه زودتر این دندون لق رو بکنم و خودمو خلاص کنم. فریده رفت و رضا اومد. مجید خیال میکرد من به حرف هر کسی گوش ندم، به حرف داداش رضام گوش میدم. اما اشتباه میکرد. استغفرالله، اگه خدا هم میومد روی زمین و ازم میخواست تا بی خیال طلاق بشم دیگه محال بود رضایت بدم. رضا اما به قصد پادرمیونی نیومده بود. برادرم اومده بود تا حامی و پشتیبانم باشه، تا بعد از اون همه درد و رنج کنار خواهری باشه که به قول خودش تو اون مدت انگار 10 سال پیر شده بود. رضا اومده بود تا خیالم راحت کنه که بعد از طلاق میتونم روش حساب کنم، روی خودش و خونه‌ای که آقا جون تو شهر واسش خریده بود. دلم گرم شد از حمایتش، از مردونگی که شاید دیر خرجم کرده بود اما بازم غنیمت بود واسم. با حمایت رضا فریده هم خودش رو عقب کشید. تهش هم به مجید گفته بود فرشته نزدیک به 2 سال تو این زندگی مونده و نتونسته زندگیشو جفت و جور کنه. بعد اینم لابد دیگه نمیتونه کاری کنه که تصمیم به جدایی گرفته. یادم اسفند ماه بود و دیگه تقریباً 2 سال کامل از شب تلخ عروسیمون گذشته بود. وقتی سد مقاومت مجید شکست و راضی به طلاق شد. طلاق توافقی که 20 روزی انجام کاراش طول کشید و آخرش هم نریمان عاقد آورد خونه برای خوندن خطبه طلاق. تو اون 1-2 ماه بیشتر اوقاتم رو تنها تو اتاقم گذرونده بودم. نریمانم مدام در رفت و آمد بود و مجیدم در تلاش برای منصرف کردن من و در نهایت تونستم حرفمو به کرسی بنشونم. هرچی داشتم و نداشتم و جمع کرده بودم و تو همون چمدونی که لباسام توش بود و ریحان برام آورده بود ریختم. از اون خونه هیچی با خودم نمی بردم. هر چی که بود لباسایی بود که خانواده خودم برام خریده بودن. اون اتاق سیاه و دوده گرفته رو خالی کردم. اتاقی که از روز اولم ازش بیزار بودم. اتاقی که تا قبل از اومدن من انبار اون خونه بود. با همراهی داداش رضا به سمت مهمون خونه رفتم و با فاصله از مجید روی زمین نشستم. عاقدی که نریمان آورده بود خطبه طلاق رو جاری کرد. خیلی زودتر و راحت‌تر از چیزی که فکرش رو می‌کردم. شاهد طلاقمونم رضا و نریمان بودن.
البته پدر مجید و داماد بزرگشون هم حضور داشت. بعد از تموم شدن خطبه عاقد دفتری رو برای امضا جلومون گذاشت. مجید با دستای لرزون خودکار رو برداشت. قبل از امضا زدن اما ملتمسانه نگام کرد و گفت فرشته هنوز فرصت هست برای منصرف شدن. رضا نزدیکم شد. دست روی شونم گذاشت و سرش رو نزدیک آورد. امضا کن فرشته. تمومش کن. دست لرزونم رو جلو بردم. یاد و خاطره کل اون 4 سال نامزدی و این تقریباً 2 سال عروسی اومد جلوی چشمم. از دوست دارمای مجید تا صدای فریاد و توهیناش. از ناز و نوازشای یواشکیش تا کتکا و تحقیر کردناش. قلبم داشت از سینه بیرون می اومد. انگار تازه به فکر افتاده بودم که بعد از طلاق چی به سرم میاد. داداش رضا تا کی میتونست ازم حمایت کنه؟ اصلا آقا جونی که به قول فریده مخالف سفت و سخت متارکه من بود و از طریق فریده برام پیغام فرستاده بود که هر کی تو این مسیر کنارم باشه رو طرد میکنه، تا کی اجازه میداد داداش رضا ازم حمایت کنه؟ داشتم قدم تو مسیری میذاشتم که آخر و عاقبتش مشخص نبود. روزای سختی رو پیش رو داشتم. روزایی که شاید تحملش در توان هر کسی نبود. اونم منی که انقدر زجر کشیده بودم. نیم نگاهی به داداش انداختم. داداش رضا چشمشو باز و بسته کرد و سری تکون داد و تاییدم کرد. تو دلم بسم الله گفتم و دستمو به سمت دفتر دراز کردم. امضا رو که پای مهر طلاق زدم، حس کردم راه نفسم بعد از مدت‌ها باز شد. انگار طوق اسارت از گردنم باز شد. خودکار رو روی دفتر گذاشتم و دستی به گردنم کشیدم. مجید بعد از مکث کوتاهی با سفارش ستاره خانم امضا رو زد و سریع از جا بلند شد و بیرون رفت. اشک کل صورتم رو خیس کرده بود. هیچ وقت فکر نمی کردم ته این زندگی به همچین جایی ختم بشه. زندگی که تو رویاهام یه زندگی عاشقانه بود. یه زندگی آروم به دور از هر نوع حاشیه‌ای. ستاره خانم از جا بلند شد. نگاه تندی به هم انداخت و گفت وسایل تو که جمع کردی. بهتره همین الان از این خونه بری. دیگه جایی تو این خونه نداری. آهی کشیدم و گفتم از روز اولم جایی تو این خونه نداشتم. اینه یه وصله ناجور سعی می کردم خودم رو اینجا جا کنم. ستاره خانم و پدر مجید و ریحان که بیرون رفتن با سستی از جا بلند شدم. رضا نزدیکم شد و گفت چمدون و ساکتو بردم تو ماشین. لازم نیست برگردی تو اون اتاق. با محبت نگاش کردم و دستشو محکم گرفتم و گفتم تا عمر دارم مدیونتم داداش. اگه تو نبودی محال بود بتونم تا اینجا پیش برم. کوتاه بغلم کرد و پیشونیمو بوسید. همراهش از مهمونخونه بیرون زدم. وارد حیاط که شدیم نریمانو دیدم. عاقد 2 تا دمه در همراهی کرده بود و برگشته بود. با دیدنش بی اختیار دستی به رو سریم کشیدم و خودمو پشت رضا مخفی کردم. انگار حالا که یه زن مطلقه بودم ازش خجالت میکشیدم. یا شایدم میترسیدم. نمیدونم. نریمان با چند قدم بهمون نزدیک شد. بدون اینکه نگاهی به من بندازه رو کرد به رضا. قبلا گفتم بازم میگم. در خونه من برای همیشه به روی فرشته خانم بازه. هر زمان تو هر شرایطی که نیاز به کمک داشتن من دریغ نمی‌کنم. رضا با اخمای تو هم و جدیت گفت شما خیلی لطف دارید نریمان خان، اما بهتره فرشته رابطش رو با این خانواده به طور کامل قطع کنه تا یه وقت حرف و حدیث خدایی نکرده پشتش نباشه. با نریمان دست داد و گفت جای فرشته تا هر زمان که خودش بخواد رو جفت تخم چشمای منه. نیازی هم به نگرانی شما نیست. نریمان دیگه چیزی نگفت و عقب رفت. دست رضا رو گرفتم و از کنارش رد شدم. سنگینی نگاهش رو اما تا دم در روی خودم حس می‌کردم. رضا در جلو رو باز کرد و اشاره کرد تا سوار شم. روی صندلی ماشین که نشستم چشمم به سحر افتاد. چادر به سر با عجله داشت به سمت خونه می اومد. تا ما رو دید با عجله جلو اومد و بدون توجه به حضور رضا رو کرد من و گفت تموم شد. خطبه طلاق جاری شد. کوتاه نگاش کردم و سرد گفتم بله تموم شد. نفس راحتی کشید و با صدای بلندی آخیش گفت. پوزخندی زدم و گفتم مجید و خانواده‌اش ارزونی خودت. الحق که حق این خانواده داشتن عروس هیله‌گری عین توئه. سحر پوزخندی زد. از سر حرصت اینا رو میگی. وگرنه هر کی ندونه من خوب میدونم چقدر تلاش کردی تا زندگی تو حفظ کنی. اگه بد بود که اونقدر تلاش نمی‌کردی. لبامو به هم فشردم و با چشمای خیس از اشک گفتم هر زنی جای من بود همین کارو میکرد. من تا آخرین توان و قدرتم جنگیدم تا زندگیم رو حفظ کنم، اما نشد. نذاشتم. تهشم اونی که نخواست و خودش رو کنار کشید من بودم. این زندگی مفت چنگ خودت. و در ماشین رو محکم بستم و گفتم برو داداش، حالم داره از اینجا به هم میخوره. ماشین روشن شد و رضا به سرعت از اونجا دور شد.
قبل از اینکه از پیچ کوچه رد بشیم دیدم که در باز شد و سحر سربلند عین سرداری پیروز وارد خونه شد. سرمو تکیه دادم به پشتی صندلی و با صدای بلندی زدم زیر گریه. بغضی که ماها راه نفسم رو گرفته بود و شکستم و خودمو خالی کردم. رضا هم مانع گریه کردنم نشد. گذاشت حسابی خودمو خالی کنم. نیم ساعت بعد وقتی از ده بیرون رفته بودیم کم کم تونستم خودمو جمع جور کنم. دستمالی از توی کیفم برداشتم و صورتمو پاک کردم. رضا با محبت نگام کرد و گفت بهتر شدی؟ سبک شدی؟ آهی کشیدم و سر تکون دادم. رضا کمی دست کرد و گفت یه چیزایی شنیدم. خیلی جلوی خودمو گرفتم تا زودتر از اینو ازت سوال نکنم. کنجکاو نگاش کردم. دستی به سیبیلاش کشید و کمی سرعتش رو کم کرد. مادر مجید میگفت چشم دنبال، یعنی میگفت فکر طلاق رو عموی مجید تو سرت انداخته. یه مش مزخرف دیگه هم گفت که البته من باور نکردم. آهی کشیدم و گفتم نیاز نبود کسی فکر طلاق تو سرم بندازه. من از روزی که پامو تو این خونه گذاشتم دلم با این زندگی نبود. یعنی اصلا رفتار و کردارشون جوری بود که نمیتونستم دل به این زندگی ببندم. اما تلاش کردم تا زندگیمو حفظ کنم. ستاره خانمم هرچی در مورد عموی نریمان بهت گفته قطعاً مزخرف بوده. البته که نمیخوام بهت دروغ بگم. یه پیشنهادی داد که منم همون روزای اول آب پاکی رو ریختم رو دستش. اونم حد و حدود خودش رو فهمید و دیگه حرفی نزد. رضا یهو با عصبانیت گفت مردک بی غیرت زن داره. چطور رو شده به تو همچین پیشنهادی بده؟ سرم داشت از درد منفجر میشد. مدت‌های زیادی بود که سردردمونم رو بریده بود و دکتر بهداری واسم چند تا مسکن نوشته بود. از تو کیفم قرص مسکن رو در آوردم و با کمی آب خوردم. بعدم چش رو هم گذاشتم و بی‌حوصله گفتم دیگه مهم نیست داداش. یه حرفی زد جوابشم گرفت. تموم شد. تو هم نمیخواد خودتو درگیر کنی. تکونای آروم ماشین و تاثیر قرص باعث شد کم کم چشمام گرم شه و خوابم ببره. چشم باز کردم دم ظهر بود و ماشین جلوی یه ساختمون با نمای سنگ سفید نگه داشته بود. و رضا رفته بود تا در حیاطش رو باز کنه. صاف نشستم و نگاهی به اطراف انداختم. توی یکی از محله‌های خوب شهرمون بود. آقا جون واسه رضا سنگ تموم گذاشته بود. یه خونه ی حیاطدار بزرگ با 2 تا درخت انگور و یه درخت زیتون و انجیر. وقتی از ماشین پیاده شدم با شگفتی نگاهی به اطراف انداختم و گفتم اینجا واقعا خونه تو داداش؟ رضا با محبت دست کلیدی به سمتم گرفت. بعد از این خونه تو هم هست فرشته. هیجان زده کلیدو از دستش گرفتم. همین حرفش دلگرمی بزرگی بود برام. همراهش از سپله ورودی خونه بالا رفتم. از بالکن بلندی عبور کردم و در چوبی روبروم رو خودم باز کردم. بعد از عبور از یه راهرو بلند که پله‌های منتهی به پشت بومم اونجا بود یه در دیگه باز می‌شد. دری به سمت سالن بزرگ خونه. کف سالن پارکت بود و 2 فرش با فاصله زیاد از هم انداخته بودن. اتاق اول درست کنار در ورودی بود. یه اتاق بزرگ و نورگیر که پنجره‌های قدیش و حیاط خونه باز می‌شد. روبروی در اتاق یه نورگیر بزرگ بود و بعد یه در چوبی باز می‌شد. به یه فضای خصوصی که شامل آشپزخونه و 2 تا اتاق خواب و یه انباری کوچیک بود. با ذوق و شوق نگاهی به اطراف انداختم و گفتم به به آقا جون واسه سنگ تموم گذاشته. چقدر این خونه بزرگ و دلبازه. رضا لبخند تلخی زد. عوضش خالی از وسیله و همزبون و همدمه. لبخندی زدم و گفتم اینا که قصه خوردن نداره قربونت برم. تو لب تر کن من بهترین دختر شهر رو واسط میگیرم. دیگه یه دختر چی میخواد از زندگی؟ ماشاءالله. داداشم خوش قیافه، خوش تیپ، خونه هم که داره، کارم که داره، تحصیلات عالیه هم که داره. رضا لبخندی زد و گفت خیلی خوب. میرم وسایل تو بیارم. تو هم چرخی تو خونه بزن، هر اتاقی رو که دوست داشتی انتخاب کن. ازش تشکر کردم و اول سرکی به آشپزخونه کشیدم. یه یخچال کرم رنگ تقریبا بزرگ و یه گاز 5 شعله و کابینت‌های سبز رنگ حسابی رنگ رو بخشیده بود به اونجا. یه پنجره مربعی شکلم باز میشد به سالن و یه میز چوبی کوچیک با 2 تا صندلی هم وسط آشپزخونه بود. خدا می‌کردم آقا جون مانعی برای موندن من نتراشه. اینجوری میتونستم تا هر زمانی که رضا مجرد بود تو اون خونه بمونم. تو اون مدت هم میتونستم برم سر کار یا حتی اصلا دانشگاه. آخ که چقدر فکر تو سرم بود. نگاهی به اتاقای دیگه انداختم. یکیش اتاق خود رضا بود. یه کمد برزنتی 4 خونه گوشه ی اتاق بود و یه تخت آهنی هم کنارش. سرچرخوندم تا قسمت دیگه ی اتاق رو ببینم که یهو با چیزی که دیدم سر جام خشکم زد. اون عکس‌ها دوستای عزیز و مهربونم. یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید.
و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.